سوال دیگر زیارت القبور و وسیله گرفتن چی هست؟ زیارت رفتن رسول الله علیه السلام در ابتدا از زیارت رفتن منع قرار داده بود، چرا که مردم به پرستش قبرها عادت بودند. بعد از اینکه مسلمانان به امر اسلام خو گرفتن، عادت شدن، پیامبر علیه السلام اعلان عامه کرده، فرموده است که کنت نهیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها، من شما را منع میکردم از زیارت رفتن به قبرها، بعد از شما همه ایتان به زیارت ها بروین، به قبور بروین. پس زیارت رفتن سنت است، طریق مشروعی را داره، در کتب فقه حنفی تحقیق شده است. به مو ترتیب زیارت ها فرق داره. یکی قبور عامه است که به قبرهای عام می رویم، از برای عبرت می رویم، برایش قرآن می خوانیم و دعا برایشان می کنیم. رسول الله علیه السلام ما را بی تعلق به امرای مرده ها نگذاشته است، دستور داده است وقت شما به مرده ها میگذارین برایشان سلام بدهین. السلام علیکم دار قوم من المؤمنین انتم سلفنا و نحن خلفكم و انا ان شاء الله بكم للاحقون نسأل الله لنا ولكم العافیه. این تعلیمات رسول الله است که به قبور بروید و برایش سلام بدهید. پس این کفر و شرک نبوده. ها دیگر قبور اولیاء کرام است، وقتی که ما از برای قبور اولیاء کرام می رویم معناهای مختلفی را داره. یا از خاطر کسب فیض می رویم که به اونها فیوزات الهی است، اگر مناسبت و تعلق با اونها داشته باشیم. قاضی ثناءالله پانیپتی در ارشاد الطالبین مسئله را توضیح داده است که کسب فیض از قبور می شود. قسمتی دیگر از سخنران این بزرگوار را شنیدیم. در این قسمت در مورد زیارت قبور توضیحاتی را ارائه دادن، مطالب مختلفی را گفتن، الحمدلله مطالب خوبی بودن. و چیزی که بنده به نسبت جماعت تبلیغ میخوام اینجا بگم که هیچ تبلیغی و هیچ اهل سنتی و هیچ مسلمانی زیارت قبور را انکار نمیکنه، البته با همین شرایطی که علما و فقها نوشتن. چنانکه این کتاب فضائل اعمال از کتاب های جماعت تبلیغ که برای تبلیغ نوشته شده، برای تبلیغ عوام نوشته شده، در صفحه 121 همین کتاب هم به نسبت قبر و قبرستان مطالب بسیار مفیدی هست. و در صفحه 123 هم همینطور است که مطلبی را از این من برای شما میخوانم. محمد بن احمد مروزی رحمه الله میفرمایند که من از امام احمد بن حنبل رحمه الله شنیدم که میفرمودند هنگامی که به قبرستان میروید سوره حمد و قل هو الله و قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس خوانده به اهل قبرستان ببخشید، ثوابش به آنها میرسد. و خیلی روایت دیگر اینجا و در دیگر صفحه های مختلف همین فضائل صدقات، رفتن به قبرستان و بخشیدن ثواب به مرده ها و عبرت گرفتن از قبرستان و دیگر مسائلی که به نسبت قبر و قبرستان و زیارت قبور مسلمان ها اعتقاد دارن، این چیزی هستش که همه جماعت تبلیغی ها و همه دیوبندی ها و همه مسلمان ها به این اعتقاد دارن. البته در مابین فرمایشاتشون به نسبت قبور عامه و قبور خاصه مطالبی را عرض کردن که بله ما از قبور خاصه فیض میگیریم و مطالب دیگه که این حقیقت بحثی تخصصی به نسبت بزرگان اهل تصوف که گفتارهایی دارن که در ظاهر کلام مخالف فهم عوام مسلمان ها هست. لذا بیان کردن چنین مطالبی برای عموم مسلمان ها این اصلا چیز مناسبی نیست. چنانکه علامه اسماعیل حقی رحمت الله علیه در همین تفسیر روح البیان در تحت آیه 24 سوره رعد سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، اینجا در مورد فتنه های صحبت میکنن. میفرمایند که فمن الفتنه، پس از فتنه این را هم میشه شمرد که ایقول للناس ما لا تصل عقولهم الیه، که برای مردم چیزهایی را انسان بیان بکنه به عنوان عالم، به عنوان پیشوا، به عنوان سخنران که عموم مردم عقلشون به این مطالب نمیرسه. این مطالب خصوصی هستند. این جزء اصول فقهی مذهب احناف هست که ذلك مما یعلم و یکتم ولا یفتى به. خیلی چیزا هستن که
به نسبت عموم مسلمان اگه این گفته بشه باعث غلط فهمی و چه بسا باعث عناد و چه بسا باعث انکار میشه. این مطالبی هستن که باید پنهان نگه داشته بشن و برای نه فتوا داده نمیشه و اگرم کسی اینا را میگه برای خواص باید بگه. فرموده که فی الحدیث، در حدیث ضعیفی آمده که امرنا انبیاء نبی علیه السلام فرمودن که ما امر کرده شدیم ان نکلم الناس على قدر عقولهم. ما انبیاء میفرمایند که امر کرده شدیم که با مردم طبق فهم انسان ها، درک فهم انسان ها حرف بزنیم، بالاتر از فهم انسان ها ما چیزی را بیان نکنیم. و منها يذكر للناس ما لا يعرف بكنه ولا يقدر على استخراجه فيوقعهم في الاختلاف والاختلال والفتنه والبلیه و كما هو شأن بعض الوعاظ في زماننا. میفرمایند که همینطوری که بعضی از واعظان در این زمان ما مطالبی را برای عموم مسلمان ها بیان میکنند که مردم عادی این حرفا را نمیتونن بفهمن و همین باعث به فتنه افتادن عموم مسلمان است. استفاده از قبر فیض گرفتن، این عوام مسلمان چی میدانه که شما آمده این مطلب را در عموم مسلمان ها دارین بیان میکنید. و در این ضمن به کتاب ارشاد الطالبین تألیف قاضی ثناءالله پانیپتی رحمه الله صاحب تفسیر، اسم تفسیرشون چی بود؟ تفسیر مظهری. بله، صاحبی همین تفسیر ایشون اشاره کردن که در کتاب ارشاد الطالبین این مطلب آمده. بله، این مطلب در کتاب ارشاد الطالبین آمده، اما به نسبت خیانتی که این گروه سیفیه به نسبت این کتاب ارشاد الطالبین کرده، من برای شما یک آگاهی میدم، شما برین و این مطلب را تحقیق بکنین. این کتاب ارشاد الطالبینی که دست بنده است در سال 1910 از طرف مدرسه دارالعلوم سیفیه خانقاه نقشبندی علاقه کجوری منطق همچین چیزایی اردو زده، من خوب نمیتونم این را بخوانم، از اینجا چاپ شده و متاسفانه همین گروه سیفیه آمده مطالبی را که از ارشاد الطالبین اصلی، همون ارشاد الطالبینی که قاضی ثناءالله پانیپتی رحمت الله علیه نوشته، از داخل این همین ارشاد الطالبین مطالبی را حذف کردن بنابر علتی که آنها این امور را قبول نداشتند. چنانچه چند تا از این مطالب را من برای شما میخوام، برین تحقیق بکنین. ارشاد الطالبین سیفیه را هم ببینین و ارشاد الطالبین اصلی را هم ببینین. اینجا آمده که مسئله صفحه 18 ارشاد الطالبین اصلی، اولیاء علم غیب نباشد، اولیاء علم غیب نیست. حالی که گروه سیفیه اعتقاد دارن که اولیاء را و انبیاء را علم غیب عطایی دارن. قبلا من در جلسه دیگه از کتاب خودشون آدرس دادم. این مطلب را متاسفانه حذف کردن، مگر از مغیبات به طریق خرق عادت به کشف یا الهام آنها را علم دهند و علم غیب من اولیاء را گفتن. کسی به که اولیاء علم غیب عطایی دارن، علم غیب نمیدونم ذاتی دارن، کسی ذاتی را اینا منکرن خودشون هم، ولی کسی همین را بگه که اولیاء علم غیب ذاتی عطایی دارن، میفرمایند که کسی که چنین حرفی را بزنه و علم غیب من اولیاء را گفتن کفر است. و در دنبال هم میفرمایند که اگر کسی گوید که خدا و رسول بر این عمل گواهند کافر شود. کسی رسول خدا را حاضر ناظر بدانه، اینا اعتقاد بر این دارن که رسول خدا صلی الله علیه و آله نعوذ بالله حاضر ناظر روحی دارن، جسمی ندارن. و در دنبال هم مطلب دیگه که مسئله دیگر را میفرمایند در همین صفحه 18، عبادت مر غیر خدا را جایز نیست و نه مدد خواستن از غیر حق. همینطور که از غیر خدا را عبادت کردن جایز نیست، از غیر خدا هم مدد خواستن درست نیست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. این حق تعالی تعلیم کرده مر بندگان خود را که بگویند خاص تو را عبادت میکنیم یا الهی و خاص از تو مدد میخواهیم بر عبادت و هر چیزی را. و ایاک این فرمودن که این برای حصر است. این مطلب را متاسفانه چون که اعتقاد بر ندای غیر خدا دارن، این را هم حذف کردن. و دنباله میفرمایند که نظر کردن برای اولیاء الله جایز نیست. این مطلب را متاسفانه حذف کردن. بعد جلوتر دعا از اولیاء و مردگان یا زندگان و از انبیاء جایز نیست. این مطلب را متاسفانه حذف کردن. در صفحه 19 انت جهال میگویند یا شیخ عبدالقادر جیلانی شیئا لله یا خواجه شمس الدین پانیپتی شیئا لله، میگن این جایز نیست و کفر و شرک است.
و اگر یا الهی به حرمت خاشم ستین پانی پتی حاجت من روا کن، گویا این ایرادی نداره، این مضایقه نداره، این جایز هست فرمودن. اما اینکه کسی اولیاء الله را خودش را بخوانه و از خود آنها کمک بخواد، اینجا قاضی ثنا الله پانی پتی رحمت الله علیه حکم شرک و کفر را دادن. اما چون که خود اینا اعتقاد به ندای غیر خدا از انبیا و اولیاء دارن، از اینا مدد میخوان و اعتقاد دارن که بله اینا به داد ما میرسن، حالا هزار یک توجیه میکنن به امر خدا میرسن، به اذن خدا میرسن، نعوذ بالله. این افتراء بر خداوند متعال. خداوند کجا همچین حرفی زده؟ کجا خدا گفته که من به اولیاء خودم اذن میدم، اجازه میدم؟ بعد در صفحه 20 هم مسئله دیگر که قبور اولیاء را بلند کردن و گنبد بران ساختن و عرس و امثالا و چراغان کردن، این همه بدعت است. بعضی از آنها حرام است و بعضی مکروه. متاسفانه گروه سیفیه این را همه حذف کردن. چرا؟ شما همین امروزه مثلا برین پاکستان و قبر سیف الرحمن صاحب را شما ببینین اونجا چه کار کردن، چه گلهایی، چه مناظری برای یک قبر درست کردن. شما برین قبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم را ببینین و قبر این بزرگوار را ببینین که چطور کردن، که اینا همه بدعت هست و اینا جایز نیستن. تحریف کتاب کردن متاسفانه. اما در مورد همین فیض قبور که مطلبی نوشته بود، اینم بنده یک اشاره بکنم. امام ربانی رحمت الله علیه در مکتوب 45 جلد 1 صفحه 186 چاپ جدید در این مورد میفرمایند که استفاده از روحانیت اکابر قدس، اکابر قدس الله تعالی اسرارهم، مشروط به شرایط است که هر کسی را در ایفای مجال نیست. ولی یک حالتی برای مشایخ صوفی پیش میاد که از اون به استفاده از روحانیت اکابر قدس اسم میبرن. من نمیدونم چیه، ما نمیدونیم، ما عموم مسلمان ها از این خبر نداریم. هرچی بوده و هرچی هست ما بین خودشون و خدایشون چیزی هستش که خودشون ادعا دارن و ما اینا را به خودشون وامیگذاریم، خودشون بهتر میدونن. ما در حقیقت نمیفهمیم اینا در این مورد چی دارن میگن و چه حالتی برای اینا پیش میاد. یادم است از مولانا محمد عمر سربازی رحمت الله علیه، این اوایل که با ایشون بیعت داشتم، پرسیدم مولانا بعضی در کتابای تصوف همچین حالاتی را میگن که از قبر فیض گرفتن و استفاده کردن. گفتم مولانا این چطوره؟ چطور چیزیه؟ مولانا رحمه الله اون موقع در جواب نامه بنده نوشته بودن که این چیزا از من شما خیلی بدوره، من هیچ مناسبتی با این چیزا ندارم، من نمیدونم این چطور چیزی هست. شما گفت شما همون به ذکر و اوراد خودتون مشغول باشید. البته نوع جدیدی از فیض گرفتن در گروه صیفی است که اگر نوار ما یاری بکنه در قسمت آخر جای خالی بمانه، نوعی از فیض گرفتن را اینا در طریق خودشون ابداع کردن که همینطور های هوی هست، سر صدایی هست، دراز کردن انگشتی هست، دوختن چشمان در چشمان هست. این در حقیقت شاخی از هیپنوتیزم است. اینو اشرف علی ثانی رحمت الله علیه در ضمائر الحکمه و مولانا محمد عمر رحمت الله علیه که این را ترجمه کرده در همین کتاب، این را در حقیقت اسم کتاب اشرف علی ثانی رحمت الله البصائر هست و مولانا محمد عمر سربازی رحمت الله علیه این کتاب را ترجمه کرده به نام ضمائر الحکمه. در صفحه 109 110 اونجا این مطلب را نوشتن که این هیچ ربطی به ذکر، ربطی به للهیت، ربطی به خدا، ربطی به دین ایمان نداره. این مسئله هستش که تمرینی هست و این با تمرین قوی میشه و متاسفانه اینا به همین چیزی که با تمرین حاصل میشه این حیثیت شرعی و دینی دادن که بله ما به طرف مقابل چکار میکنیم؟ فیض میرسانیم. که این یک چیزی است که بدعتی که اینا در تصوف آن را به وجود آوردن. بله گروهی از بزرگان صوفیه برای اولین بار، برای یک دفعه، برای متحیر کردن طرف مقابل، برای یک دفعه همین توجه کردن را اجازه دادن. بیشتر از این و بالاتر از این چیزی نیست. با هم دیگه به قسمت های دیگری از گفته ها و فرمایشات این بزرگوار گوش میکنیم و میرسیم به جواب شبهات دیگری این بزرگوار.